قصه ایست برای همه آدم ها و درسی برای همه آدم ها که آدم تا چه آسمان هایی بالا می رود و تا چه جهنم هایی فرو می افتد. این قصه ایست از نیک و بد. ماجرا از ظلمات سطح تاریخ شروع می شود. از زمانی که ملت‌ها خداهای قومی و محلی داشتند. خداها کینه‌توز بودند و ویرانگر و مغرض و خونریز. و خداهای هر شهری مردم خود را به غارت و کشتار و ویرانی شهرهای دیگر ترغیب می‌کردند. در این تاریکی ها ناگهان معجزه آسا فجری طلوع کرد و خدای نیکی، خدای همه جهان و همه جهانیان، پر بر سر ایرانیان گشود. اهورامزدا یک دستور اساسی به ایرانی ها و به همه آدم ها میداد: نیکی کنید. اهورامزدا می گفت این جهان میدان جنگی است بین نیروهای او و نیروهای اهریمن و هر که میخواهد به نیروهای او بپیوندد و با اهریمن کارزار کند باید پندار نیک داشته باشد و گفتار نیک و کردار نیک. این چنین ماجرای ایرانی ها با زرتشت از آسمان ها شروع می شود، از پرواز با فرشته ها و دوری از دیوها. و این چنین قبل از آغاز این ماجرای پرنشیب و فرازی که تاریخ ایران نام دارد، اهورامزدا به روشنی نشان داده بود که میدان جنگ واقعی در روح ایرانیان است. هر وقت ایرانی ها اردوگاه یزدان را استوار نگاه داشتند، در عزت و احترام و با انواع بزرگی ها زیستند و هرگاه گذاشتند سستی در اردوگاه یزدان راه یابد، از اوج به حضیض افتادند. تاریخ ایران نیز معجزه آسا شروع شد. کوروش مردی بود اهورامزدایی، تجسمی بود از آدمی که اهورامزدا می‌خواست، مظهری بود از انسانیت. جوانمردی و گشاده فکری و نبوغ کوروش چنان بنیاد استواری برای شاهنشاهی ایران گذاشت که بزرگترین بلاهای تاریخ از آن قبیل که ملت‌های دیگر را برای همیشه از صفحه تاریخ محو کرده است نتوانست صدمه اساسی به ملت ایران بزند. اسکندر بر اثر سستی ایرانی ها ایران را گرفت، ولی افتخار اصلیش این بود که فرمان روای ایران شده است، نه اشغالگر ایران. اندکی بعد تیراندازان پارت بیگانه را به خارج راندند و به دنبال آن
دولت ساسانی بزرگی‌های هخامنشی را زنده کرد. ایرانی چنان بود که با آمدن عربها کاخ با شکوه تمدن اسلامی را برپا کرد و به قله‌های فرهنگ و دانش و ادب رسید. این است نکته جالب و تحسین انگیز این تاریخ طولانی که حتی با بلای وحشتزای مغول، کشور و ملت ایران هیچگاه از مقام یک کشور و ملت درجه یک دنیا تنزل نکردند. این چنین بود تا آستانه قرون جدید که ناگهان دوره تنزل بی سابقه آغاز شد. از آغاز قرن 17 به بعد وقایع مهم دنیا، رویدادهایی که قرار بود صحنه جهان را تغییر دهد، در سرزمین‌های دیگری رخ می‌داد. فرانسیس بیکن علوم تجربی را در مسیر نوینی انداخت که به اکتشافات و اختراعات بزرگی منتهی شد. گالیله دوربینی ساخت که با آن در ماه به مطالعه پرداخت و وضع منظومه شمسی را روشن کرد. ویلیام هاروی جریان خون را در بدن کشف کرد. دکارت طرز تفکر جدیدی به وجود آورد. نیوتن ترکیب نور را کشف کرد و به قوه جاذبه پی برد. دنی پاپن دیگ بخار را ساخت. مونتسکیو و ولتر و روسو افکار را روشن کردند و طرح‌های نوین سیاسی آوردند. از همه این رویدادها و دهها و صدها نظیر آن و همه پیشرفت‌هایی که این اختراعات و اکتشافات به دنبال داشت، ایرانی‌ها خبری نداشتند. ایران علی‌رغم قدرت سیاسی و نظامی که گاهی می آمد و می رفت، دیگر یکی از مراکز جهان نبود و ایرانی نه فقط در سرنوشت دنیا سهمی نداشت، بلکه بر سرنوشت خود نیز دیگر نمی توانست مسلط باشد. بالاخره نتیجه این غفلت باور نکردنی چند قرن با کلمه ناهنجار و دهشتبار در 4 گوشه ایران پیچید: ترکمانچای. اینطور ترکمانچای پیش آمد. ترکمانچای مهر تاریخ بود بر غفلت و جهل و عقب افتادگی ایرانی ها. اهریمن جشن گرفته بود و بر ویرانه های ایران می‌رسید. زندگی بعد از ترکمانچای، زندگی با ترکمانچای چه می‌توانست باشد؟ سفارت روس و سفارت انگلیس، امتیاز در شمال و امتیاز در جنوب. زندگی با ترکمانچای زندگی در جهنم بود. جهنم ذلت در مقابل خارجی، جهنم فساد و ظلم دستگاه‌های حکومتی.
سرانجام نیز پس از گذشت قریب 80 سال تضاد در داخل جهنم بود که بر دیوار جهنم شکاف انداخت. دستگاه حکومتی چنان زبون در مقابل خارجی تا کی و تا چند میتوانست به زورگویی خود به مردم ادامه دهد و اعتبار و اقتدار خود را حفظ کند. انقلاب مشروطیت ایران بیش از هر چیز فریاد خشمی بود علیه این سرنوشت شومی که مردم ایران گرفتار آن شده بودند. هدف انقلابیون ایران این بود که با کسب آزادی‌های سیاسی علیه سلطه بیگانگان مبارزه کنند و کشور را در راهی اندازند که هرچه زودتر این انحطاط و عقب ماندگی چند قرنی جبران شود و مردم ایران به کاروان تمدن قرن 20 برسند. و عجیب این که جانشین آن که فرمان مشروطیت را امضا کرده بود با توسل به بیگانه در صدد رجوع به استبداد برآمد و درخت مشروطه که بیخون ریزی نشانده شده بود این بار از خون آزادی خواهان آبیاری شد. افسوس که موانع سهمگینی در راه وصول به هدفهای انقلاب مشروطیت قد علم می‌کرد. بیخبری مردم بهره برداری از مشروطیت را تقریباً محال می‌ساخت، مخصوصاً که تجارب و تحولات سیاسی و اجتماعی که منجر به پیدایش این اصول شده بود در اقطار دیگر انجام یافته بود. از طرف دیگر حکومت 100 و چند ساله قاجار به طوری جامعه ایرانی را در انواع فساد فرو برده بود که پرورشی جداگانه لازم بود تا نیروی حیاتی به جامعه ایرانی و ایرانی ها بازگردد و تازه عوامل عقب ماندگی و فساد منحصر به دستگاه حکومت نبود و این عوامل دیگر با انقلاب مشروطیت نه فقط صدمه‌ای و محدودیتی ندیدند بلکه نفوذشان و امکاناتشان خیلی بیشتر شد و از همه بدتر پیشرفت نفوذ خارجیان به حدی رسیده بود و چنان بر رگ و پی ایران تسلط یافته بود که خلاصی از چنگال آنها محال می‌بود. و هنوز 1 سال از انقلاب مشروطیت نگذشته بود که تسلط خارجی بر سرنوشت ایران با کریه‌ترین چهره بر ایرانیان ظاهر شد. روس و انگلیس رسما و طبق معاهده ایران را بین خود تقسیم کردند و چند سال بعد جنگ بین المللی نشان داد که صحبت روس و انگلیس نیست، وضع ایران است که محرک و مشوق هر دولت خارجی به تجاوز به ایران و تسلط بر ایران است. در این جنگ نه فقط روس و انگلیس ایران را عرصه تاخت و تاز خود کردند بلکه عثمانی نیز قسمت‌هایی از ایران را اشغال کرد و آلمان دوردست نیز عمال خود را برای جنگ و دسیسه و توطئه به ایران فرستاد. این چند سال جنگ بین المللی اول از وحشتناکترین سالهای تاریخ ایران است و آثار سقوط و اضمحلال از در و دیوار می‌بارید. شلوغی‌های جنگ و آتش افروزی‌های خارجی سبب شده بود که بدترین و کثیف‌ترین عناصر اجتماع میدانی برای غارت و چپاول پیدا کنند. خوزستان برای خودش حکومت جداگانه‌ای داشت. در فارس رؤسای ایلاتی برای خودشان حکومت جداگانه‌ای داشتند و همینطور در منطقه اصفهان و در لرستان یاغیان دیگری و در کردستان و آذربایجان باز هم یاغیان دیگری و در گیلان و گرگان و خراسان و سیستان و همه نواحی ایران هر یک یاغیان دیگری. ایرانی باقی نمانده بود.
قریب 2500 سال تاریخ و فرهنگ و تمدن و عظمت برای اینکه به اینجا برسیم. شبی سیاه سیاه سیاه. چیست تاریخ؟ تاریخ چطور کار می کند؟ چطور طرح‌ها را می ریزد؟ چطور زمینه ها را فراهم می کند؟ با آنچه بعد در ایران گذشت خود را با بزرگترین مسائل سرنوشت بشر روبرو می بینیم و بدیهی ترین و منطقی ترین جوابها خود سوالات تازه‌ای برمی‌انگیزد. اگر تاریخ را نتیجه کار انسانها و انسانها را عوامل تاریخ بدانیم، بلافاصله سیر این سوالها سرازیر می شود. کجا بودند قبل از رضا شاه سربازانی که به فرماندهی رضا شاه یاغیان و غارتگران را سرکوب کردند و امن و امان را در کشور برقرار ساختند؟ کجا بودند مردمی که رضا شاه با پولشان و بازویشان راهها را صاف و راه آهن سراسری را ایجاد کرد؟ کجا بودند قبل از رضا شاه سالی 100 دانشجویی که در زمان رضا شاه به اروپا می رفتند و دکتر و مهندس باز می گشتند؟ کارمندانی که سر ساعت در اداره حاضر می شدند، قاضیانی که با الغای کاپیتولاسیون مسئول اجرای عدالت در کشور بودند، کارگرانی که در کارخانه ها کار می کردند و دخترانی که در بیمارستان ها پرستاری می کردند. کجا بودند اینها؟ کجا بودند این ایرانی ها؟ ماجرای مشهور نادرشاه را می دانیم. در میدان جنگی از سربازی چنان شجاعت حیرت انگیزی دید که خیره ماند. اسب خود را به سوی او راند و بانگ برآورد: کجا بودی چند سال پیش در موقع ذلت کشور؟ و سرباز خیره به او نگریست و گفت: من بودم، تو نبودی. جواب پرمعنای سرباز نادرشاه در معنای خیلی وسیع‌تر در مورد رضا شاه صادق است. بزرگترین حقیقت در مورد رضا شاه این است که با تک تک ایرانی ها روبرو بود و در مقابل تک تک آنها خود را مسئول می‌دانست. بر اثر این احساس و این نیت رضا شاه برای اولین بار در تاریخ ایران مردم وسیله‌ای در دست شاه نبودند. شاه رهبر مردم بود. برای اولین بار در تاریخ ایران مملکت نعمتی نبود که شاه به آن می‌رسید. شاه نعمتی بود که بر مملکت نازل شده بود. از این نظر رضا شاه پهلوی فرزند انقلاب مشروطیت ایران است. انقلاب مشروطیت ملت ایران را روی صفحه کاغذ نقش کرد و رضا شاه پهلوی به این نقش جان داد و ملت را وارد صحنه تاریخ کرد. و این تنها رشته ای نیست که رضا شاه و انقلاب مشروطیت را به هم می‌پیوندد. وقتی به صورت دراز اصلاحات بزرگی که رضا شاه انجام داد می‌نگریم، آرزوهای مشروطه خواهان و ترقی خواهان را در میان آنها می‌بینیم. شبنامه‌های قبل از انقلاب و روزنامه‌ها و کتاب‌های بعد از انقلاب پر است از آرزوی یک نیروی نظامی قوی که امنیت را در کشور برقرار کند. آرزوی گسترش آموزش، آرزوی ایجاد صنعت، آرزوی کوتاه شدن دست بیگانه از دخالت در امور کشور. کارهای رضا شاه حاوی همه این اصلاحات است، به اضافه پیشرفت‌های دیگری که انقلابیون و ترقی خواهان اگر هم در دل آرزوی آنها را می‌کردند بر زبان نمی‌آوردند.
کی جرأت داشت سخن از برانداختن قدرت خانها بکند؟ کی جرأت داشت آرزوی رفع حجاب بکند؟ در 10مین سال پادشاهی رضا شاه زنان ایران را از حجاب رهایی بخشید و به آنان گفت شما خواهران و دختران من، حالا که وارد اجتماع شده اید و قدم برای سعادت خود و وطن خود بیرون گذارده اید، بدانید وظیفه شماست که باید در راه وطن کار کنید. سعادت آینده در دست شماست. شما تربیت کننده نسل آینده اید و باید افراد خوبی از زیر دست شما بیرون بیایند. با اعجاب و تحسین ملاحظه می کنیم که رضا شاه نه فقط از جهت نیت خدمت و احساس مسئولیت فرزند مشروطه است، بلکه از نظر انجام اصلاحات کسی است که به آرزوها و برنامه‌های انقلابیون جامه عمل پوشانده است. و همین جاست که حکومت با اقتدار رضا شاه معنای واقعی و انقلابی خود را می‌یابد. رضا شاه با اعمال قدرت کارهایی کرد که مردم ایران در نهایت آزادی با آنها رأی می‌دادند. جالب این است که طبیعت و نوع اصلاحات رضا شاه طوری است که می‌توان با آنها لقب بدیهی داد. بعضی از این اصلاحات به اندازه‌ای بدیهی است که بیشتر ایرانی‌ها حتی توجه ندارند که آنها را مدیون رضا شاه هستند و خیال می‌کنند دنیا همیشه همین طور بوده است. چند ایرانی توجه دارند که نام خانوادگی خود را مدیون رضا شاه هستند و او بود که طبق قانونی ایرانیان را وادار کرد هر کدام یک نام خانوادگی انتخاب کنند. چند ایرانی توجه دارند که جشن تولد خود یا همسر یا فرزندانشان را با شناسنامه‌ای که رضا شاه به آنها داد مدیون او هستند و صدها هزار ایرانی چهره عادی خود را و احیانا زندگی خود را مدیون رضا شاه هستند. او بود که با اجباری کردن تلقیح ضد آبله این بیماری منفور را از ایران برانداخت. و اینجا حقیقت بزرگ دیگری جلوه‌گر می شود. اصلاحات بدیهی رضا شاه مرحله ابتدایی و لازمی بود که بدون گذشتن از آنها ایرانی ها نمی توانستند به مرحله بالاتری از بهبود و حقوق انسانی و آزادی برسند. رضا شاه دیروز ایران را به فردای ایران پیوست و پس از قرنها که هویت ملی ایرانی ها روز به روز بیشتر به دست فراموشی سپرده میشد، پرچم ریشه های آریایی ملت ایران را، پرچم ایرانی بودن ایران و ایرانی را برافراشت. از کوروش یاد کرد و داریوش و اردشیر را زنده کرد و شاپور را و از فراز قرون پیوند ایران قرن 20 را با ایران باستان تجدید کرد. چهره رضا شاه از چهره‌های جاوید تاریخ ایران و حقاً از چهره‌های جاوید تاریخ جهان است. رضا شاه پهلوی و اتاتورک دو پیشاهنگ بیداری و رستاخیز این قسمت از جهان هستند که خاورمیانه نام دارد و اکنون چنین نقش بزرگی در سرنوشت بشریت ایفا می‌کند. من نهایت خوشبختم آرزوی دیرینه که بارمون دیگه موفق بودم. Soltanto così diciamo il giorno che stanno. Non a fuoco la brutta sanguinata.
çok mesut ki o mülakat gününe malik olmuş bulunuyoruz. Zannedersiniz şayet klasik bir şey ürünün kadar bizim ayında hususun yanında Erdoğan'ın geleceği çok teşekkür ederim. Arkadaşlarımız çok eski zamanımızdan. و آتاتورک می‌دانست چه می‌گوید وقتی در پایان سفر رضا شاه به ترکیه اظهار داشت اگر رئیس جمهوری ترکیه نبودم می‌رفتم به ایران با رضا شاه کار می‌کردم. مبارک اطلاع جزان دیگه. رضا شاه بلند بود با چشمانی نافذ و اراده‌ای پولادین. روحیه‌ای سیاستمدار با همه حزم و متانت و موقع‌شناسی که لازمه آن است و آزاد فکری ستایش انگیز. هر روز صبح در دقیقه معین از خواب برمیخاست و هر روزش پر بود از برنامه‌ای فشرده که مو به مو سر دقیقه انجام میشد. لباسش عادی ترین لباس، خوراکش عادی ترین خوراک و وسایل زندگیش عادی ترین وسایل زندگی. کوچکترین اثری از خوشگذرانی و تنپروری در او نبود. این مرد چشمهایش را به ایرانی ها می دوخت و بانگ می زد بجنبید و ایرانی ها جنبیدند و به تدریج از خواب چند قرنی بیدار شدند و خون تاریخ در رگهایشان به جریان افتاد.
گلی سر بنو گلی به گلبنگ پهلوی این نغمه خوش همی سرو در چون من و گوهرت تو بسی بهتر بر دمت رخوش در قدوم جانشین جم تاریخ اسراری دارد که فقط خودش با گذشت زمان قادر به کشف آنهاست. اکنون که به آن شب زمستانی می اندیشیم که رضاخان تهران را فتح کرد، این سؤال پیش می آید که آیا مهمترین نتیجه این واقعه سلطنت رضا شاه بود یا اینکه شاهپور محمد رضا پهلوی از روزی که خود را شناخت ایران را شناخت و خیره به ایران رشد کرد و از قله ایران به دنیا نگریست. طرز فکر رضا شاه ضامن این پیشبینی تاریخی بود. رضا شاه عاشق ایران بود، عاشق گذشته ایران و عاشق آینده‌ای که برای ایران آرزو می‌کرد. عشق به ایران و عشق پدری دست به دست هم داد و آموزش و پرورش ولیعهد را برای رضا شاه به صورت یک وظیفه اساسی و مقدس درآورد. شاه برای ولیعهد زندگی اسپارتی مقرر داشت، مشق نظام، ورزش، درس، نظم. و وقتی تحصیلات ابتدایی را به پایان رساند، رضا شاه که می‌دانست هم پیشرفت‌ها و دانستنی‌ها از باخت در زمین است و هم پیکارها باید علیه باخت در زمین صورت گیرد،
شاهنشاه آینده ایران را برای تحصیل به اروپا فرستاد تا برای این بهره‌وری و این نبرد مجهز شود. این چنین در یکی از مجهزترین دیدگاه‌های دنیا چشم ولیعهد به دنیا باز شد. کشف دنیا آمد و افقهای نوین و امکانات انسانی و همه اینها به یاد ایران با رنج و آرزو، با طرح‌ریزی برای آینده. یکی از جالبترین جنبه‌های شخصیت شاهپور محمد رضا پهلوی که روشنگر سراسر زندگی شاهنشاه آریامهر است، این است که در این یاد از ایران و در این طرح برنامه پادشاهی شاهپور محمد رضا نه وزیر میدید و نه رئیس، نه اعیان و رجال میدید و نه خانه حاکم. ولیعهد بیشتر فقط یک دسته را میدید که 90 و چند درصد ایرانی ها بودند، دهاتی ها را، رعیت ها را. با خود عهد میکرد که تا چندین سال حق مالکانه املاک سلطنتی را ببخشد تا کشاورزان بتوانند به زندگی خود سر و سامانی بدهند و این را کافی نمیدید و تصمیم میگرفت که صندوق شکایات درست کند و شخصاً به دادخواهی های مردم رسیدگی کند. همه این آرزوها و تصمیمها حاکی از رابطه بیواسطه ای بود که بین شاه و مردم قائل بود. مسئله اصلی مردم ایران بودند و هدف اصلی تجهیز سریع مردم برای رسیدن هرچه زودتر به قافله تمدن. اینطور بود که 5 سال ولیعهد تحصیل کرد و فکر کرد و رشد کرد. ایرانی که ولیعهد جوان در 17 سالگی به آن بازگشت، کارگاهی بود که کار روزمره چشمانداز آن را دگرگون می‌کرد. گرد قرون به سرعت از چهره ایران سترده می‌شد و دردهای کهن درمانهای برق‌آسا می‌یافت. در این کشور منظم و با برنامه زندگی ولیعهد نیز منظم بود. تعلیمات نظامی در دانشکده افسری و آموزش کشورداری با پدر تاجدار. رضا شاه در بازدیدها فرزند را همراه می برد و بدین ترتیب بود که کتاب جامعه و سیاست ایران هر روز در مقابل ولیعهد ورق زده می شد. تصاویر فرنگ تازه و زنده در ذهن ولیعهد بود، بناهای فرنگ و زیبایی های فرنگ و مخصوصاً آدمها و رفتارشان و حقهاشان و انضباطشان و احترامشان و جهان بینیشان، آدمها و زندگیشان. و ولیعهد راه دراز و پرمشقتی را که باید طی شود می‌سنجید و کوششی قهرمانی را که باید به عمل می‌آمد در نظر مجسم می‌کرد. یکی از مهمترین برنامه کارآموزی ساعاتی بود که پدر و پسر تنها با هم به سر می‌بردند. رضا شاه از یک سو هوش و خردی کم نظیر داشت و از سوی دیگر تجارب عمرش ذهن او را آزمایشگاه و رصدخانه کاملی ساخته بود از زندگی. حاصل این خواص را پدر با فرزند در میان می‌گذاشت. با همین دید عمیق و دقیق بود که مسائل مملکتی مورد بحث و مداقه قرار می‌گرفت. در دوران افسری که ولیعهد وقت بیشتری برای آشنایی با ایران و مسائل ایران داشت،
مانع بزرگ تازه‌ای بین آنچه می‌دید و آنچه می‌خواست، بین ایران موجود و بین ایران آرمانیش کشف کرد. دید بیشتر مردم در یک نوع غفلت، در یک نوع ناآگاهی به سر میبرند. از نگاه‌ها و رفتارها می‌خواند که اغلب مردم متوجه کمبودها و محرومیت‌های خود نیستند و اینها را عادی و طبیعی تلقی می‌کنند. دهاتی به ظلمی که تحمل می‌کند آگاهی ندارد و آن را نظم طبیعت می‌داند و مالک نیز مزیت‌های ظالمانش را نظم طبیعت می‌داند. به تدریج ولیعهد پی برد که وقتی شاه شود نه فقط باید به دگرگونی‌های پهناور دست بزند، بلکه باید انقلابی در فکرها به وجود آورد. باید ایرانی‌ها را تشنه پیشرفت‌ها و حق‌ها کند. باید معلم شود و بیاموزد. و به نظر می رسید وقت فراوانی است برای آماده کردن زمینه‌ها و طرح‌ها. چیست در قرن 20 ارزش انسان؟ چیست با این همه ادعای تمدن و با این همه پیشرفت طی این همه قرون حق ملت‌ها به زندگی؟ چیست ضمانت کشاورز خوزستانی که فردا با توپخانه اشغالگران روبرو نخواهد شد؟ و چیست پشتیبان دامدار آذربایجانی که بمب‌ها از هواپیماهای دشمن به سرش نخواهد ریخت؟ در صبح 3 شهریور 1320 ثابت شد که جواب همه این سؤالها از نظر نظمی که بر جهان حکم فرماست هیچ است. در شناسایی رژیم جدید ایران یعنی سلطنت من به توسط متفقین آن زمان و اشغال کنندگان ایران تردید. شاید فکر کردند که برچیدن اساس سلطنت سلسله ما نتایج بدتری برای نظم و آرامش این مملکت داشته باشد. این است که گفتند خب پادشاه باقی بماند، ولی کار پادشاه کار یک نظاره
بدون تأثیری باشد. برای این کار میبایستی چه بشود؟ قدرت و اختیارات پادشاه میبایستی محدود بشود. امکان مؤثر بودن او در کارها میبایستی محدود بشود. اولین فکری که ناشی شد زمزمه گرفتن اختیار فرماندهی کل قوای ایران از پادشاه بود. در این قسمت شدیداً مقاومت کردم و پیشرفت نکردم. در جنگی که بین غول‌ها در گرفته بود و حتی تکلیف دوستی‌ها و اتحادها روشن نبود و استالین که یک روز دست دوستی به آلمان میداد حالا او را دشمن بشر تلقی می‌کرد، در چنین جنگی انگلیس و آمریکا می‌خواستند به شوروی کمک رسانند و هیچ راهی به راحتی راه ایران نبود. مدیترانه زیر قدرت هواپیماهای آلمانی و ایتالیایی بود و بندرهای شمالی روسیه نیز گذشته از موانع طاقت فرسا از زیر دریایی های آلمان مسئول نبود. میماند اقیانوس اطلس، اقیانوس هند و راه ایران. ایران قربانی مسئله باربری شد. در چنین اوضاع دردناکی شاه و اولین سال روز تولدش در زمان پادشاهی رسید. هممیهنان عزیز من، اگر امشب را که شب 4 آبان ماه است برای سخنگویی اختیار کرده‌ام، به این جهت است که در آن تاریخ از برکات این آب و خاک برخوردار گردیده‌ام. پس در این موقع از همه وقت قلب خود را نزدیکتر به شما می‌یابم. نخستین مطلبی که می‌خواهم گوشزد کنم مسئله وحدت ملی، یعنی کیفیتی که اگر حاصل شود. شاهزاده‌ای که می‌خواست ملتش را به قرن 20 برساند، ناگهان 25 قرن گذشته را در خطر یافت. موجودیت ملت و خود ملت در خطر بود. اقلاً خطر تجزیه و احتمالاً خطر انهدام و پایان دردناک و خفت‌آور این ماجرای پر افتخار 2500 سال. آنچه بلا را دردناکتر و تلاش در رفع آن را طاقت فرسا می کرد، صحنه‌ای بود که در عرصه داخلی پدیدار شده بود. با اشغال خارجی و پایان حکومت مقتدر رضاشاه، دیگ همه طمع‌ها، همه کینه‌توزی‌ها، همه تعصب‌ها، همه خودپسندی‌ها به جوش آمده بود. آنکه رضاشاه دست چپاولش را کوتاه کرده بود، حالا با چشم‌های خونزده قدرت گذشته را باز می‌خواست. و آنکه از رفع حجاب دل خونی داشت، آماده به هر آتش افروزی بود. و آنکه با نظم رضاشاهی دکان آتش بیاریش تخته شده بود، حالا در شهر معرکه می گرفت
و آن منظره های منفور پیش از رضاشاهی. آمد و رفت به سفارتخانه ها، دستورگیری از سفارتخانه ها و خبربری به سفارتخانه ها صورت فعالیت عادی سیاسی به خود گرفت. و همه اینها نام ملت را بر زبان داشتند. هر یک از اینها خود را نماینده صالح و تام الاختیار ملت وانمود می‌کرد. تماشای بزرگ شاه و تجربه بزرگ شاه در این ماه‌ها و سالها دگرگونی نگاه‌ها و رفتارها بود. با این تماشا و این تجربه که هیچگاه دیگر از یاد شاه نرفت، شاه ملاحظه کرد که طرح نجات ملت، طرح ایجاد ملت که در سالهای نوجوانی ریخته بود، چقدر لازم و واجب است. معلوم است که تا ملت واقعی، این 90 و چند درصد کشاورز و این چند درصد ساکنین محروم شهرها در جهل و نادانی و ناآگاهی بمانند، هر کس به خود اجازه می‌دهد که خود را نماینده ملت معرفی کند. بدیهی است که تا 90 و چند درصد ملت وسیله ابراز نظر و عقیده و اراده نداشته باشد، هر سودجویی طمع و حرص خود را نظر و عقیده ملت وانمود می‌کند. و روشن است که تا ملت حق خود را به دست نیاورد، هر حق کشی به نام او انجام می‌گیرد. راه اصلی، تنها راه، استخلاص اکثریت محروم و بی صدا و تجهیز آنان به حقوقشان بود. ولی حالا در این آغاز پادشاهی سالدات روسی در خاک ایران ترک تازی می‌کرد و سربازان انگلیسی و آمریکایی در شهرهای ایران مست می‌کردند. حالا اشغالگران کسانی را که در ایران برای ایران کار می‌کردند به اسارت می‌بردند و کسانی را که در اقطار دیگر به اسارت گرفته بودند برای اقامت به ایران می‌آوردند. هم‌میهنان عزیز، عید سعید باستانی نوروز را صمیمانه به همه شما شادباش میگویم و امیدوارم سال نو مبارک و چنان که آثار طبیعی هم نشان میدهد طلیعه خوشی و سعادت باشد. میدانم که بیشتر خانواده ها استطاعت جشن گرفتن را ندارند و لباس نو هم بر تن نخواهند کرد. میدانم در این سال که به پایان رسید شدائد زندگی اکثر شما را متأثر و ناتوان ساخته، عده‌ای گرسنه بودید و عده‌ای را سرما صدمه زد و اغلب به قدر خود به نوعی گرفتار بودید که شرح دادن انواع آن بلیات روح اندوهگین مرا منقلب می‌سازد. گرچه در میان تمام این آلام و بدبختی‌ها روح سخاوت خیلی از ایرانیان پاکدل و متدین برانگیخته شده و با تشکیل انجمن‌های خیریه یا انفراداً کمک‌های گرانبها به درماندگان نمودند و عده زیادی را از مرگ نجات دادند که باعث خوشنودی خداوند و امیدواری خلق است. ولی ملت عزیز من، نجابت و بردباری شما و فداکاری و سخاوت یک عده خیرخواه برای خوشبختی ایران کافی نیست. حالا باید کشور را از این مهلکه نجات داد. با کوشش‌های شاه، روس و انگلیس حاضر شدند که در 29 ژانویه 1942 قرارداد سه‌جانبه‌ای با ایران امضا کنند و در آن تمامیت ارضی و استقلال ایران را تضمین کنند. در همین قرارداد مهاجمین تعهد کردند که 6 ماه پس از پایان جنگ ایران را تخلیه کنند و غرامت خسارات سنگینی را که به اقتصاد ایران زده‌اند بپردازند. این قدم اول بود. ولی شاه که می‌دانست غول‌ها چه حساب‌ها برای خود می‌کنند و چه طرح‌ها با هم می‌ریزند، واقف بود که نجات ایران به این آسانی‌ها امکان پذیر نیست و در تمام مدت جنگ آنی این مبارزه سیاسی را برای استحکام وضع ایران متوقف نکرد. در سال آخر جنگ کنفرانس تهران انجام گرفت و چرچیل و استالین و روزولت به ایران آمدند. شاه با هر سه ملاقات کرد و سند غیر قابل ردی برای تضمین استقلال و تمامیت ایران خواست. به این ترتیب بود که بر اثر پایمردی شاه
اعلامیه کنفرانس تهران به امضای 3 رئیس دولت صادر شد و در مقابل چشم جهانیان و با توجه عمومی که معطوف به کنفرانس تهران بود، وضع ایران استحکام بی سابقه ای یافت. ولی استالین که در دیدار با شاه ادب می‌کرد و مهربانی و دوستی نشان می‌داد، در دل و روحش طرح تزارها را دنبال می‌کرد و می‌خواست از راه ایران به دریای گرم برسد. وسیله‌ای مؤثر به نام حزب توده برای پیش بردن مقاصدش در عرصه سیاست ایران به وجود آورده بود که موفق شده بود در دوره 14 نمایندگانی نیز به مجلس بفرستد. روزی که برای پایان دادن به ناسامانی‌های آذربایجان ستونی از قوای نظامی به سوی آن استان گسیل شد، روس‌ها پرده از روی مقاصد خود برداشتند و علنا جلوی حرکت نیروهای اعزامی را گرفتند. دیگر برای هیچ کس جای شکی نماند که استالین چه می‌خواهد و چه می‌کند. با تحویل رهبری نه فقط قدرت رضاشاهی از هم پاشید، نه فقط اصلاحات رضاشاهی دچار تزلزل شد و در خط سیر قهقرایی قرار گرفت، بلکه خود کشور به اشغال خارجی درآمد، در خطر تجزیه قرار گرفت و اکنون با واقعه آذربایجان اولین تجزیه و اولین سقوط به سوی اضمحلال صورت می گرفت. خود شاه می بایستی مجدداً ایران را جمع آوری کند، مجدداً پایه قدرتی بریزد و مجدداً راه پرمشقتی را که پدر طی کرده بود از سر بپیماید. هم شجاعت و هم سیاست شاه دنیایی را به شگفتی و ستایش واداشت. سازمان ملل متحد تازه به وجود آمده بود و قرار بود ضامن صلح دنیا و استقلال و تمامیت ملت‌ها باشد. شاه به نماینده ایران در سازمان دستور داد که از دخالت دولت شوروی در امور داخلی ایران به شورای امنیت شکایت کند. این اولین اقدامی از این قبیل بود که در سازمان نوین بین المللی به عمل می آمد. которые все еще пытаются удержать иранский вопрос в повестке дня Совета. Несмотря на то, что обе заинтересованные стороны... روس‌ها که منتظر چنین اقدام سرسختانه‌ای نبودند، در این حال که اقداماتی در مقابله با آن در سازمان ملل متحد به عمل می‌آوردند، سعی کردند با اقدامات دیگری دولت ایران را وادار کنند که شکایت خود را پس بگیرد. President, I repeat that I am unable to concur in the proposal that the Iranian question should at this time be dropped from the list of the matters of which the Council is seized. شورای امنیت نیز پس از 11 روز بحث درباره شکایت ایران به طرفین توصیه کرد سعی کنند با مذاکرات مستقیم اختلافات خود را رفع کنند. در این موقعیت سیاسی بود که قوام به نخست وزیری منصوب شد و در رأس هیئتی به مسکو رفت. استالین که حکومت دست نشانده خود را در آذربایجان مستقر می‌دانست، شرط تخلیه ایران را گرفتن امتیاز نفت در شمال قرار داد و همچنین از قوام خواست که شکایت ایران را از سازمان ملل متحد پس بگیرد. وقتی شرایط روس‌ها در تهران دانسته شد، موجی از احساسات ملی علیه آن برانگیخت. جهت مصالح ملی در این مورد چنان بود که حسین علا نماینده ایران در سازمان ملل متحد دستور قوام را در پس گرفتن شکایت ایران نادیده گرفت و با تأیید شاهنشاه به جلسه شورای امنیت رفت و رسما اعلام کرد که مذاکرات مستقیم ایران و شوروی نتیجه ای نداده و ایران در شکایت خود باقی است. روس‌ها که می‌خواستند خود را پیشاهنگ مبارزه ضد استعماری معرفی کنند، می‌دیدند که این سر و صدا درباره ادامه اشغال ایران چه صدمات بزرگ سیاسی به آنها می‌زند. استالین با یک اقدام ناگهانی به این وضع پایان داد و ایران را تخلیه کرد. شاه ایران پیروز شد. ولی شاه می‌دانست که این پیروزی کافی نیست. کافی نیست که نیروی خارجی از آذربایجان برود. حکومت خائن و دست نشانده اجنبی نیز باید هرچه زودتر برافتد و آذربایجان به ایران بازگردد.
همکنون سرکشان دیگری می‌خواستند از اغتشاشات آذربایجان بهره بگیرند و به بهانه آذربایجان حکومت خانخانی خود را دوباره راه اندازند. موقعی که وقایع آذربایجان اتفاق افتاد، مشاهده کردم که تمام رجال سیاسی ایران، آنهایی که چه قبلا و چه بعد اظهار وطن پرستی می کردند، تمام در لانه های خودشون پنهان شدند. یک نفر دیگر به میدان نمی آمد. ولی آذربایجان برای 1 سال از ایران جدا بود. معجزه‌ای شد و تمام کسانی که قلبشون برای این مملکت می تپید به پا خواستند. علی رغم تمام مخاطرات تصمیم گرفتیم که یا خاک ایران را 2 مرتبه برمیگردانیم یا در این راه لااقل شرافتمندانه از بین میرویم. شاه فرمان پیشروی داد و حکومت پوشالی مثل اسمش از هم پاشید. شاه آذربایجان را برگرداند. شاه ایران را نجات داد. مسئولیت حفظ این مملکت و ادای سوگند خود را دارم، عنوان کردم 2 دفعه روی حسن نیت مملکت ما اشغال شد در جنگ بین المللی اول و دوم و چه ها ما کشیدیم از این اشغال. این 2 است که 3 نخواهد شد، یعنی با قبول ما 3 نخواهد شد، اگر بشود از روی نعش ما خواهد شد.
اهمیت ایران طوری است که ما چه بخواهیم چه نخواهیم مسئولیت‌های منطقه‌ای و حتی بین‌المللی کم کم به عهده ما محول خواهد شد و سرنوشت این می‌خواهد که ایران در آینده نزدیکی یک عظمتی به دست بیاورد که در گذشته‌های دور ما با آن آشنا بودیم. منتها عظمت امروز ما مطلبی است که چندین دفعه گفتم و باز تکرار می‌کنم، در کشورگشایی نیست، در اتفاقاً تضمین صلح است. عظمت ما در عظمت روحی ماست، در افکاری است که عرضه می‌کنیم، چه افکار فلسفی چه افکار زندگی روزانه، ولی برای ارائه افکار خودمون با استقلال و برای حفظ صلح با استقلال چاره‌ای غیر از تقویت بنیه قدرت نظامی این کشور نیست و غیر از این کسانی هستند که متاسفانه مثل کبک سرشون را در برف فرو بردند و چشماشون روی حقایق بستند. بقای دنیا به ما آموخته است که امروز ضعف یعنی مرگ و ما خیال مردن را نداریم، چون کار زیاد داریم و این مملکت را با آینده درخشانی انشاءالله به تاریخ تحویل خواهیم داد. یکی از شرم‌آورترین مشخصات قاجاریه نادانی وحشت‌انگیزشان بود. دریای خزر به نظر آنها مخزن آب شوری می آمد که به دردی نمی خورد و جزیره های خلیج فارس کالایی بود که می شد گرو گذاشت یا اجاره داد. به دنبال همین روحیه مظفرالدین شاه با یک گردش قلم امتیاز استخراج نفت را در سراسر ایران به استثنای استانهای شمالی هم مرز با روسیه به یک انگلیسی به نام دارسی داد و به فاصله کمی در یاداری انگلیس در شرکتی که بر اساس این امتیازنامه تشکیل شده بود شریک شد. از آن تاریخ انگلیسی ها به یک منبع حیاتی سوق الجیشی دست یافتند و منافع سرشاری از نفت ایران می بردند. از طرف دیگر حق الامتیازی که به دولت ایران می دادند آنقدر ناچیز بود که به گرد پای مالیاتی که شرکت به دولت انگلیس می پرداخت نمی رسید. همه این عوامل سبب شده بود که طی سالها احقاق حقوق ایران در مورد نفت به صورت یکی از آرزوهای ملی ایرانیان درآید. دست روزگار سرانجام در سالهای بعد از جنگ دوم جهانی وضعی پیش آورد که مبارزه با انگلیس از مبارزه با روس ریشه گرفت. بر اثر فشار روس‌ها دولت لایحه‌ای برای عقد قرارداد استخراج نفت با شوروی به مجلس برد. احساسات عمومی به شدت علیه این قرارداد انگیخته بود. مجلس پس از مباحثاتی طرحی گذراند که طبق آن نه فقط عقد قرارداد با شوروی رد میشد، بلکه دولت مأموریت می‌یافت برای احقاق حق ایران در مورد نفت جنوب اقدام کند. تصویب این طرح شور و اشتیاق زیادی در مردم برانگیخت و آن را دست ردی تلقی کردند که ایران در این حال به سینه دو غول شمالی و جنوبی میزد. ولی گویی شرکت نفت خود را در قرن 19 میپنداشت. نه به احساسات ملی ایرانیان اعتنایی داشت و نه حتی توجه میکرد که در سالهای اخیر چه قراردادهای بهتری بین کشورهای نفتخیز و شرکت‌های نفتی امضا شده است. این بود که به تدریج فکر ملی کردن صنعت نفت پیدا شد و قوت گرفت و سرانجام قانون ملی شدن صنعت نفت ایران 50 سال پس از تأسیس این صنعت به تصویب مجلس این رسید.
کابینه ها که نمی توانستند انگلیسی ها را به موافقتی آورند و مشکل نفت را حل کنند، یکی پس از دیگری می رفتند. بالاخره دکتر مصدق که سیاست این کابینه ها را مسئول عدم پیشرفت اقدامات و مذاکرات می دانست، به نخست وزیری برگزیده شد تا این مشکل را بگشاید. و باز کشوری و ملتی از نفس افتاده. شاه مجروحی را تحویل می گرفت که جانی در تن داشت ولی بیشتر خونش رفته و بدنش از زخم‌ها پوشیده. رشته‌ای که این ایران را به ایران ششم بهمن و پس از آن می پیوندد، یکی از جالبترین و ستایش انگیزترین نمودارهای آرمانخواهی و تدبیر در رهبری است. فوری نفت بود که درآمدش برای درمان دردها لازم بود. شرکت‌های نفتی حرص می‌زدند و زیاده خواهی می‌کردند. باشد تا جدول امکانات را تغییر دهیم و ما شرط بگذاریم و آنها ناگزیر به قبول باشند. و اکنون وضع بین المللی ایران و قبل از همه روس‌ها همسایه‌های دائمی. سفر شاهنشاه به شوروی شاهکاری از سیاست و شجاعت بود که در اوج جنگ سرد به اختلافات دو کشور پایان داد و از آن همکاری در ارس و اترک در آمد و بعدها یکی از آرزوهای دیرین ایرانیان، ذوب آهن. بدین ترتیب طی 3-4 سال کشور دوره نقاهت را به پایان رساند و به تدریج چشمانداز زندگی در ایران عوض شد. ایرانی ها که بیش از 20 سال در تشنج و آشوب دائمی زیسته بودند، با شگفتی و لذت می دیدند که روزها امن و بی خطر می گذرد و در حالی که سابقاً هر صدایی نشانه بلوایی بود، حالا صداهایی که از ایران بلند می شد همه صداهای نعمتها و آرزوها بود.
ایران تبدیل به کارگاهی میشد پرجوش و خروش. به علاوه بر آبادانی روزافزون، جنبشی که از زمان مشروطه یکی از مهمترین آرزوهای وطن پرستان بود، حالا تکوین می‌یافت و پادار و مطمئن پیش می‌رفت. جنبش صنعتی. و همه اینها جدول امکانات را تغییر داده بود. کار رسید به امضای اولین قرارداد نفتی بر اساس 75-25 با یک شرکت ایتالیایی. در اون موقع به ما گفتند که تند می‌روید، شاید 15 سال زودتر از زمانه قدم برمی‌دارید. بعضی ها گفتند با سلاطین نفت در نیفتید، خطرناک است. ولی ما نمی توانستیم از سرنوشت خودمان دور بشویم. می بایستی نشان بدهیم که یک مملکت مستقلی چطور می تواند کار کند. در همین سالها بود که یکی از فرخنده ترین وقایع تاریخ ایران معاصر صورت گرفت. زناشویی شاهنشاه با یک دختر پاکنهاد و خردمند و نوپرور ایران. فرح دیبا از روزی که پا به تاریخ نهاد زیب تاریخ شد و گذشته سالها شهبانوی ایران را در صدر بانوان ارجمند قرن 20 جای داده است. امروز شهبانوی ایران یه اسم تشریفاتی نیست که کسی در قصر نشسته باشه و با جواهراتش بازی بکنه یا از زیر سایه درخت‌ها لم بده. امروز شهبانوی ایران هم مثل خود پادشاه ایران و هر فرد ایرانی دیگری باید هم وظایف معینی را انجام بده و هم اضافه بر اون وظایف خیلی روشن که برای هر کسی مسئولیتش تقسیم شده یه وظایف اضافی که اسمش میخوام بذارم در واقع وظایف ملی، میهنی و وجدانی انجام بدن. شهبانوی ایران هم امروز همین کار میکنه و فکر میکنم موضوعی است که احتیاج به توضیح من نباشه، همه اطلاع دارن. در این مدت نماینده حالا نه فقط زن ایرانی و نماینده ایران جدید در لباس زن، اونم در لباس شهبانوی، چه کارهایی رو انجام داده است و خواهد. و از روزی که چهره هوشمند و پرمحبت رضا پهلوی در افق ایران پدیدار شد، لبخند او همیشه دلها را به شوق آورده و همیشه مظهر آینده‌ای دلنشین بوده است. اما اینکه این آینده چگونه خواهد بود در نظر بسیاری جنبش بزرگ آبادانی و صنعتی تصویر کم و بیش کامل آن بود و در پایان راه ایران کشوری میشد ثروتمند و مقتدر. ولی او که این طرح را ریخته بود صورت ارزش‌هایی داشت دیگر. طبق این صورت جاده‌های خوب هر قدر هم مهم باشد
مهمتر این است که کی از این جاده ها بهره می‌برد. فقط 10% مردم یا همه مردم. و ثروت برای کشور هر قدر مهم باشد، مهمتر این است که این ثروت چگونه توزیع می شود. فقط به اقلیتی می رسد یا به همه مردم. و روستاهای ایران هر قدر آباد باشد، از این آبادی کی بهره‌مند می شود؟ روستاییان که عاملان این آبادی اند یا کسانی که چندین پارچه آبادی دارند؟ و زنها و کارگرها و کارمندها. اقدام بعدی شاه تولد دیگر ملت ایران بود. رؤیای نوجوانی شاه در مورد روستاییان هیچ وقت او را ترک نکرده بود. پس از گذشتن طوفان سهمگین آغاز سلطنت، شاه در اولین فرصت وصول به آرزو را شروع کرده و بیش از 2000 قریه از املاک سلطنتی را بین کشاورزان تقسیم کرده. مرحله دوم که میشد بدون برخورد با موانع سخت انجام داد، تقسیم خالصجات دولتی بود. این نیز صورت گرفت و قریب 100,000 خانواده کشاورز صاحب زمین شدند. درباره مرحله بعد، شاهنشاه در کتاب انقلاب سفید می‌فرمایند با تمام اینها هنوز کار اصلی باقی مانده بود و آن تقسیم املاک بزرگی بود که در اختیار مالکین قرار داشت. پس از اقدام به تقسیم املاک سلطنتی تا مدت زیادی امید داشتم که مالکان بزرگ بدین اقدام تأسی کنند، ولی متاسفانه جز 2-3 نفر هیچ یک از آنان پاسخ مثبتی به این انتظار من ندادند و در نتیجه عملاً وضع غیر قابل تحمل ارباب و رعیتی در قسمت اعظم کشور به حال خود باقی ماند. فکر کردم که اکثریت مملکت کیست؟ 75% آن رعایای بینوای آن روز بود. مابقی اکثریت کارگران زحمتکش و شریف ایران بود. مابقی اکثریت کارمندان زحمتکش دولت بود. مابقی اکثریت تمام مردمی بودند که میل داشتند وضع مملکتشون اصلاح بشود. نصف جمعیت زنهای ایران بود. موقعیت ما به ما اجازه میداد از یک طرف موقعیت من به عنوان پادشاهی که مردم ایران میشناختند و با او آشنا بودند و به او اعتماد داشتند، و از طرف دیگر شناسایی ملت از طرف من که ملت از این بهتر، پاکتر، صافتر، صمیمیتر، وطن پرستر پیدا نمی شود، به من اجازه داد که این برنامه انقلابی همه جانبه را به تصویب مستقیم ملت بگذارم. اصولی که من به عنوان پادشاه مملکت و رئیس قوای سگانه به آراء عمومی میگذارم و بدون واسطه مستقیما رأی مثبت ملت ایران را در استقرار آن تقاضا میکنم به شرح زیر است: 1. الغاء رژیم ارباب و رعیتی با تصویب اصلاحات ارضی ایران بر اساس لایحه اصلاحی قانون اصلاحات ارضی مصوب 19 دی ماه 1340 و ملحقات آن. 2. تصویب لایحه قانونی ملی کردن جنگل‌ها در سراسر کشور. 3. تصویب لایحه قانونی فروش سهام کارخانجات دولتی به عنوان پشتوانه اصلاحات ارضی. در 6 بهمن 2521 مردم به ندای رهبر بزرگ خود پاسخ دادند و بر 6 ماده انقلاب شاه و ملت صحه گذاشتند. اینطور 6 بهمن وارد تاریخ شد. اینطور 6 بهمن مبدأ تاریخ شد.
کی در دهه‌های اخیر میتوانست پیش بینی کند که در ایران شیوه‌ای در امر آموزش ابتکار شود به نام سپاه دانش که در کشورهای دیگر الگوی کار قرار گیرد؟ کی میتوانست تصور کند که ایران به عنوان رهبر کشورهای نفتخیز پنجه در پنجه غول‌های جهان اندازد و آنها را به زانو درآورد؟ امسال 150مین سال ترکمانچای است. 93 سال از این 150 سال به این گذشت که ایران از حد زمان ترکمانچای نیز هر روز تنزل بیشتری کند و حتی انقلاب مشروطه نتوانست جلوی سیر انحطاط را بگیرد. 57 سال قبل مردی که امروز 100مین سال تولدش است در مقابل ترکمانچای و در مقابل چند قرن غفلت و ناآگاهی قبل از ترکمانچای قد علم کرد. ایرانیان امروز این نعمت بزرگ و این پشتگرمی عظیم را دارند که برای یاد افتخارات گذشته ایران ناگزیر نیستند چند قرن اخیر را رها کنند و دست به دامان 5 قرن قبل و 10 قرن قبل و ایران باستان شوند. همین دیروز رضا شاه. و ناگهان با شگفتی از خود میپرسیم که چند بار در تاریخ ایران پیش آمده است که ایرانی ها با دیروزی چنین افتخارآمیز بلا انقطاع امروزی چنین درخشان و امیدبخش داشته باشند. به دنبال رضا شاه که به ذلت گذشته پایان داد، آریامهر که چهره ایران امروز و فردا را می‌سازد. به دنبال آن که ملت را می‌خواست، این که ملت ایران را پا در رکاب تاریخ کرد. در عرض 50 و چند سال این امکان باور نکردنی پیش آمده است که ایران قرن 20 به ایران کوروش و داریوش بپیوندد. و اگر عظمت ایران کوروش و داریوش بیشتر سیاسی و اداری و نظامی بود، ایران فردا خلاصه و چکیده همه بزرگی هایی باشد که طی 2500 سال به آن رسیده است. ایران علمی، ایران ادبی، ایران هنری، ایرانی که انسانها در آن شکوفان باشند، ایرانی که چهره انسان فردا را ترسیم کند.